پرواز شماره 571، پرواز عجیبی که مسافرانش هیچ وقت فکرشو نمی‌کردن کار به جایی برسه که بخوان گوشت همدیگر رو بخورن. توی این ویدیو ماجرای هولناک این پرواز رو مرور می‌کنیم. لطفاً با لایک و سابسکرایب از کانال آپولون حمایت کنید. در روز جمعه 13 اکتبر سال 1972 میلادی، یک تیم راگبی از اوروگوئه برای شرکت در مسابقات به سمت کشور همسایه‌شون شیلی پرواز کردند که تو این پرواز 38 مسافر، 2 پزشک و 5 خدمه وجود داشت. هواپیمای این تیم راگبی در حین پرواز به دلیل عدم وجود دید کافی و البته محدودیت امکانات راداری به کوههای آند برخورد کرد. در لحظه برخورد این هواپیما، دم هواپیما جدا شد و بدنه هواپیما بعد از برخورد به کوه آند به سمت پایین سر خورد و با برخورد به یک سنگ متوقف شد. 12 نفر از مسافران این هواپیما در همون لحظه برخورد جون خودشون رو از دست دادن. یکی از مسافران به نام روبرتو کانسا دانشجوی پزشکی بود که سعی در بهتر کردن جو و مراقبت از مجروحان داشت. در ساعت‌های اولیه سقوط هواپیما 6 نفر از مسافران پرواز به دلیل شدت خونریزی و سرمای کوهستان جونشون رو از دست دادن. از بین 27 نفر باقی مونده هم افرادی دچار شکستگی‌های شدید شدند. از اینجا به بعد فاجعه به شکل دیگه‌ای ادامه پیدا کرد، چون هیچ کدوم از مسافران وسایلی برای زنده موندن در یخبندان و برف نداشتند. فقط 2 دانشجوی پزشکی سعی کردند با استفاده از تخته‌های چوب به کسانی که دچار شکستگی شده بودند کمک کنند که دچار آسیب بیشتری نشن. اونا از شدت نور زیاد سفیدی برف دچار برفگوری شدن و برای خودشون با استفاده از تلق و وسایل داخل هواپیما عینک ساختن. این مسافران تنها چند بسته شکلات و مقداری هم غذای کنسروی با خود به همراه داشتن و برای نوشیدن آب هم به سختی برف رو آب می‌کردن و تشنگیشون رو برطرف می‌کردن. وضعیت برای اونا به قدری سخت و دشوار بود که حتی از بقایای چرم لباس و چمدان‌ها و پارچه‌های صندلی هواپیما برای گرمایش خودشون استفاده می‌کردند. روبرتو کانسا کسی بود که به همه امید میداد و میگفت ما نجات پیدا می‌کنیم و هر طور شده باید زنده بمونیم. این افراد شب‌های سرد خودشون رو برای در امان ماندن از سرما در لاشه هواپیما می‌گذروندند. در یکی از شب‌هایی که این گروه در لاشه هواپیما بودند، بهمن تمام لاشه هواپیما رو مدفون کرد و بازماندگان 3 شبانه روز در زیر بهمن درون لاشه هواپیما دفن شدند تا اینکه سرانجام تا زمانی که داشتن کم کم به خفگی میرسیدن تونستن با حفر برف به بیرون از هواپیما برسن. اما متاسفانه 11 نفر دیگه بر اثر ریزش بهمن، جراحات و خفگی جان باختند. اما این پایان کار نبود. بعد از 10 روز بازماندگان از یه رادیو مطلع شدن که جستجو متوقف شد و اونا دیگه قرار نیست نجات پیدا کنن. در این وضعیت بحرانی روبرتو کانسا به بقیه گفت ما به کمک کسی نیاز نداریم و خودمون نجات پیدا میکنیم و باید خودمون راهی برای بقا پیدا کنیم، چون دیگه کسی قرار نیست بیاد ما رو پیدا کنه. اما فاجعه زمانی روی خودش رو به اونا نشون داد که بعد از هفته‌ها گرسنگی شدید و نبود امکانات کافی، یکی از سخت‌ترین تصمیم‌های خودشونو در طول زندگی گرفتن. روبرتو کانسا به بقیه پیشنهاد داد اجساد مردگان رو بخورن تا بتونن زنده بمونن که در ابتدا با مخالفت بازماندگان روبرو شد. اونا باورشون نمیشد که بخوان دوستانی که سالها میشناسن و باهاشون زندگی کردن رو بخورن. اما بالاخره بعد از هفته‌ها سختی و شدت گرسنگی مجبور شدن تا از بقایای اجساد تغذیه کنن تا زنده بمونن. البته در این بین 3 تا جسد بچه هم وجود داشت که تصمیم گرفتن به این جسدها دست نزنن، ولی همچنان روبرتو کانسا بهشون دلگرمی میداد و میگفت اشکالی نداره که از بدن انسان‌ها بخورین و اگه منم مرده بودم راضی بودم شما از گوشت بدن من بخورین. و چون روبرتو پزشک بود بهشون یاد میداد که گوشت کدوم قسمت از بدن رو بخورن. پس از گذراندن تقریباً 2 ماه در کوهستان، بازماندگان امیدشون رو برای نجات از دست داده بودن و تصمیم گرفتن که از لاشه هواپیما فاصله بگیرن. سرانجام 2 نفر از اعضای گروه به نام‌های ناندو پارادا و روبرتو کانسا تصمیم گرفتن که به صورت داوطلبانه به دنبال کمک برن.
این 2 نفر بعد از پر کردن جوراب‌های راگبی خودشون با گوشت انسان به راه افتادن. ناندو و روبرتو بعد از 12 روز کوهنوردی سخت و بدون امکانات از میان کوه آن به کنار رودخانه خروشان رسیدند و چون راه دیگه‌ای نبود جستجو متوقف شد و اونا ناامید همونجا نشستن که ناگهان چند گاو و چوپان رو در کنار رودخانه دیدن. اونا اول فکر کردن که توهم زدن، اما وقتی چوپان برای اونا دست تکون داد باور کردن که نجات پیدا کردن. ولی چوپان بدون اینکه کاری کنه رفت و دور شد، چون صدای رودخانه زیاد بود و صدا به صدا نمیرسید. اونا از اینکه چوپان متوجه درخواستشون نشد ناامید شدن و یه روز کامل در کمال ناامیدی در کنار رودخانه نشستن تا شاید فرد دیگه از این سمت رد بشه. خوشبختانه روز بعد چوپان برگشت و با سنگی قلم و کاغذی رو برای اونا پرتاب کرد و اونا مصیبت وحشتناک و درخواست کمکشون رو روی کاغذ نوشتن. سرانجام خبر زنده موندن اونا به دولت شیلی رسید و چند هلیکوپتر به محل لاشه هواپیما اعزام شدن و 14 مسافر دیگه هم نجات پیدا کردند.